روزی حضرت محمد از قبرستانی عبور می‌کرد. ناگاه شنیدن از داخل یکی از قبرها صدای نعره‌ای وحشتناک می‌آید. حضرت بالای قبر آمدند و پایش را محکم بر زمین زدند و فرمودند: ای بنده خدا برخیز. قبر شکافته شد و جوانی از قبر بیرون آمد که در آتش و سوختن بود. پیامبر گفت: تو مگر چه کرده‌ای که اینقدر در عذاب هستی؟ جوان گفت: یا رسول خدا، من نماز و روزه و احکام خداوند را همیشه انجام می‌دادم، ولی مادرم مرا عاق کرده است. پیامبر گفت: دلیلش چه بوده؟ جوان گفت: روزی طبق معمول بعد کارم به خانه‌ام آمدند و دیدم مادرم با زنم بحث می‌کنند. بدون هیچ پرسشی مادرم را از سر عصبانیت هل دادم و به تنور آتش افتاد و او مرا با گریه عاق کرد. پیامبر دلش به حال جوان سوخت و دستور دادن مادرش را بیاورند. وقتی مادر جوان آمد، پیامبر گفت: ای زن، پسرت را ببخش، او در عذاب است. پیرزن رو به آسمان کرد و گفت: خدایا به حق پیامبرت پسرم را بیشتر عذاب ده. و همان لحظه آتش قبر جوان زیادتر شد. پیامبر کل اهل بیت خود را به قبرستان آورد تا شفاعت جوان را کنند، ولی اون پیرزن خداوند را قسم میداد تا عذاب پسرش زیادتر شود. در آخر امام حسین که کودک بود، پای پیرزن را گرفت و گفت: ای زن، به خاطر من از سر تقصیر پسرت بگذر. پیرزن رو به آسمان کرد که نفرین کند، ولی ناگاه رنگ رویش پرید و گفت: خداوندا پسرم را بخشیدم. پیامبر گفت: من همه اهل بیتم را آوردم تا تو رضایت دهی، ولی قبول نمی‌کردی. چه شد که در آخر پذیرفتی؟ پیرزن گفت: همین که حسین تو از من درخواست کرد رو به آسمان کردم و دیدم ملائکه با ناراحتی میگویند مبادا درخواست حسین را رد کنی و دل او را بشکنی.